این درسته که ما خواسته های مختلف داریم، ولی خوبه که در مسیر این خواسته ها خود زندگی رو تجربه بکنیم. یعنی ما در واقع زندگی رو خرج زندگی نکنیم. ما تجربیاتی داریم که خلق کردیم و نه تنها که سعادت رو تجربه نکردیم، باز هم با همون داستان قربانی ممکنه اضطراب، ترس، ناامیدی و همه اینا رو تجربه کرده باشیم. ببین، ما تمام چیزی که در جهان پدیدار تجربه میکنیم وجود فیزیکی نداره. مثلا خب چنلینگ، همه ما چنل چی؟ چنل همون جان، همون زندگی که داره از من رد میشه. تفاوتش اینه که وقتی زیادی تو فکریم، تو مکالمه ذهنیم، تو گذشته آینده ایم، اصلا میبندیم، راه عبور این جریان رو میبندیم. تو خیلی از این آموزه ها گفته میشه که احساس کنید که میخواید چی باشید. به پادکست هیچ مگو خوش اومدید. ما اینجا کنار همیم تا درباره سفرهای درونی، ذهن آگاهی، مدیتیشن، فیزیک کوانتوم، روح و انرژی حرف بزنیم. با میهمانان درباره لحظاتی صحبت کنیم که سکوت تبدیل به صدا میشه و آگاهی در سطحی عمیق‌تر به خودش شکل میگیره. من علی هستم، در فضای هیچ مگو میزبان مریم کارگر عزیز هستم. مریم مدرس مدیتیشن و یوگا و ساکن تورنتوی کاناداست. مریم جان، به برنامه هیچ مگو خوش اومدید. سلام علی جان، سلام عرض میکنم خدمت همه مخاطبین عزیزت و آرزو میکنم که صدای ما اینجا مسیری از برکت، گشایش و آرامش برای همه عزیزانمون باز کنه. مریم جان، گفتگویی که با شما داشتیم بسیار به دلها نشست. همینجا از شما تشکر میکنم که این فرصت رو دوباره به ما دادید که با همراهان هیچ مگو همراه بشید. موضوع برنامه امروز ما راجع به منیفستیشن. ما این کلمه رو به صورت لغوی تجلی ترجمه میکنیم. برای شما تجلی واقعا چه معنایی داره؟ چه جوری تعریفش میکنید؟ ممنونم علی جان. شاید خوب باشه که راجع به منیفستیشن، خلق یا تجلی، 3 محور اصلی رو اول با هم یه بازبینی بکنیم. موضوع اول اینه که معیار اون خواسته ها و آرزوهای ما چی هست؟ یعنی اینکه طبق چه اصلی من فکر میکنم که این آرزوی منه و این آرزو از کجا اومد. دوم اینکه هدف من از این آرزو چیه؟ یعنی من این خواسته رو به چه دلیلی انتخاب میکنم؟ میخوام منو به کجا ببره؟ و سوم اینکه باور من راجع به این آرزو چیه؟ یعنی من مطمئنم که این آرزو قرار منو به اون هدفی که در واقع دارم برسونه. خب ما میتونیم توی تمام آرزوهایی که الان داریم در واقع زندگی میکنیم، ما در هر لحظه در واقع خالق آیندهمون هستیم. منتها تفاوتش اینه که خیلی از جاها ما آگاه به این خلق نبودیم. یعنی طبق حالا اون چیزی که داریم تجربه میکنیم در جهان بیرون، به واسطه مغزمون، به واسطه دستگاه اعصاب ما داده هایی رو در واقع دریافت میکنیم و در جهان پدیدار به شکل این جهان فیزیکی که میبینیم که حالا وجود واقعی هم نداره، ما اون رو تجربه میکنیم. بنابراین اون چیزی که این وسط مهمه، اون دستگاه اعصاب ما و مغز ماست که یک سری باور رو در واقع هماهنگ با هم جلو آورده تا اینجا یه سری مدار عصبی فعال شده و این مغز ما ترجمه ای از در واقع داده ها از جهان بیرونه که من میتونم احساسش بکنم. حالا هر کدوممون یکی یکی اگه بخوایم این 3 محور اصلی رو با توجه به این نگاه بررسی بکنیم، معیاری که آرزوها و خواسته های ما که خب معمولاً هم مشترک است بینمون، هممون وضعیت مالی خوب میخوایم، رابطه خوب میخوایم، آرامش میخوایم، شادی میخوایم و همه اینها رو به خاطر در واقع تضمینی برای آیندهمون میخوایم. مورد دوم که معیارش هست، خب این از کجا میاد این آرزوها؟ من چرا این آرزوها رو در واقع انتخاب میکنم؟ یعنی اگر من توی شهر دیگه‌ای، کشور دیگه‌ای، اصلا توی جایی به دور از تمدن بودم، آیا باز هم همین آرزو رو داشتم؟ و این خب خیلی پرسش مهمیه. یعنی یه جوری به همون نشون میده که ممکنه این آرزوی واقعی، خواست واقعی من نباشه. یه چیزی باشه که تحت تاثیر ارزش‌گذاری جامعه یا اون
فرهنگی که من توش بزرگ شدم این آرزو رو من در واقع انتخاب کردم. و قسمت سوم این که باور ما اینه که رسیدن به آرزوها باعث میشه که ما در واقع یه گارانتی داشته باشیم، یه ضمانتی داشته باشیم برای آینده که قراره من با این اتفاقی که میفته دیگه به آرامش برسم و انگار یه نقصی، یه کمبودی رو میخوایم اصلاح کنیم، یه چیزی رو خلق بکنیم که بهتره و به مسیرمون ادامه بدیم. از نگاه حالا چیزی که من فکر میکنم در این لحظه اینطوریه که هر کدوم از اینا یه مشکلی در واقع بنیادین در نگاه ما، در فکر ما داره که خوبه یه بار بازبینی کنیم. راجع به معیارمون که خب گفتم ممکنه واقعا این آرزوی من نباشه و توی یه خانواده دیگه، شهر دیگه، کشور دیگه من آرزوم متفاوت بشه. قسمت هدف خیلی مهمه که دنبال اون سعادت و آرامشیم. خیلی خوبه که بدون این که بخوایم آزمون و خطا بکنیم، یعنی ما تا امروز زندگیمونو با همین روش آزمون و خطا مرتب خلق کردیم، به یه آرزو رسیدیم و ازش گذر کردیم و دوباره دنبال آرزوی بعدیم و این مسیر قراره تا کجا ادامه پیدا بکنه و کی تموم میشه که من بتونم بالاخره بشینم سر جام و زندگی بکنم. انگار یه بیتابی رو در ما به وجود میاره که مرتب دنبال یه خلق جدیدیم. حالا از نگاه جامعه شناسی، چون انسان یه سیستم پیچیده داره، همیشه تو سیستم های پیچیده ما یه در واقع پرفکت، یه کاملی تعریف میشه که سیستم رو تشویق میکنه به سمت اون پرفکت شدن، به سمت اون کامل شدن و این باعث رشد میشه. ولی قرار نیست هیچ وقت ما به اون در واقع کامل باشمون برسیم. فقط این یک موتوریه، یک نیروی محرکه‌ایه که ما رو به جلو سوق میده. بنابراین درسته که ما خواسته های مختلف داریم، ولی خوبه که در مسیر این خواسته ها خود زندگی رو تجربه بکنیم. یعنی ما در واقع زندگی رو خرج زندگی نکنیم. در همون مسیری که داریم خواستمون رو در واقع آرزومون رو اعلام میکنیم، زندگی رو هم تجربه بکنیم، چون در نهایت قراره که اینا همه به ما طعم واقعی زندگی رو بده. و اگه به گذشتمون نگاه بکنیم هر کدوممون، حالا نه به استناد حرف من، میتونیم خودمون چک کنیم گذشتمون رو. ما در مراحل مختلف زندگی خیلی از آرزوهامون رو بهش رسیدیم و توش زندگی کردیم و خوبه که چک کنیم ببینیم واقعا بعد از اون وقتی که توی اون آرزو داشتم زیست میکردم واقعا همون حسی رو داشتم که قبل از اون آرزو برای من انقدر رؤیا بود رسیدن بهش. یه مثال فکر کنم خیلی رایجی که اکثرمون تجربه کردیم، مثلا لازم نیست حالا خیلی برگردیم به سن خیلی کم، مثلا تو سن 15-16 سالگی وقتی که دبیرستان بودیم، بیشترمون دانشگاه رفتن، قبول شدن تو دانشگاه خیلی برامون آرزوی مهمی بود. یعنی تمام برنامه‌ریزی و تلاشمون توی دبیرستان این بود که بتونیم کنکور رو قبول شیم یا بتونیم وارد دانشگاه بشیم. و نگاهی که داشتیم این بود که خب یه جای خیلی بزرگ با کلاسیه که حالا یه استادی میاد سر یه کلاس بزرگ و حالا تو ایران مثلا پسر و دختر با هم توی یه کلاس میشینیم و یه کلاس مثل آمفی‌تئاتر و بعد میتونیم با هم قرارهای خیلی بزرگی بذاریم و تجربه های جالبی بکنیم. واقعا برامون یه آرزو بود. ولی موقعی که وارد دانشگاه شدیم، الان اگر به یاد بیاریم، از 20 تا 25 هزار نفسی که در فقط یک روز کشیدیم، چند تا از اون نفس واقعاً در شأن رسیدن به همچین آرزویی بود. یعنی ما واقعاً حس کردیم که الان اون جایی هم که قرار بود باشم، که حالا ما بهش میگیم شکر، و واقعاً اونو زیست کردیم. و حالا جالبتر از این اینه که زمانی که یه فردی با سن بالاتر، همین الان هم مثلا شما میبینین یه فردی که دانشجوه، یه فردی که مثلا 20 سال ازش بزرگتره و تو چالش‌های مختلف زندگیه، میاد بهش میگه که ببین قدر بدون، الان روزای خوبته، کیف کن، نمیدونم مسئولیت نداری، سر کار نمیری، لذت ببر. نه اون فردی که دانشگاه میره درکی از این موضوع داره، میگه خب دارم لذت میبرم دیگه،
در حالی که اون هم دنبال اینه که حالا به هر شکلی کاری پیدا کنه یا رابطه‌ای پیدا بکنه یا حالا بعدش بره مدرک بعدی رو بگیره یا حالا به هر حال توی اون مرحله اون لذتی که باید ببره رو نمیبره. و اون کسی که در واقع داره این توصیه رو بهش میکنه خودش توی شرایطی که باز یه فردی با مثلا سن 20 سال بزرگتر بهش میگه که قدر بدون، مثلا الان سالمی، الان پیش بچه هاتی، الان فلانی، به سن من میرسی، بچه ها رفتن، نمیدونم بازنشسته شدی، بیکار. یعنی هیچ کدوممون در هیچ مرحله‌ای وقتی که به خواسته هامون رسیدیم اون ارتعاش شکر، اون که واقعا الان خب من این آرزومه دیگه، الان منیفست شده، الان توشم، الان چه حالی دارم، الان چه احساسی، اونو تجربه نمی کنیم. و این نگاه خیلی مهمه، چون زندگی به همین روالی که بود میگذره و یه روزی سوت پایان این زمین بازی زده میشه و ما وقتی به گذشته نگاه میکنیم میبینیم مرتب دنبال این بودیم که اینو خلق کنیم، اونو خلق کنیم، خونه بخریم، رابطه رو تغییر بدیم، شغلمون رو عوض بکنیم و تموم شد. یعنی ما زندگی رو خرج خود زندگی کردیم به امید اینکه زندگی بکنیم. بنابراین خوبه که از مسیری که اومدیم یه نگاه بکنیم و این درس رو بگیریم که لزوماً رسیدن به خواسته ها تضمین نمی‌کنه که ما به شادی و سعادت برسیم و آروم بگیریم. ضمن این که این آرزوها انتها نداره، تا کجا ما می‌خوایم و در هر مرحله جالبه که فکر می‌کنیم نه دیگه اگر به این مرحله برسم دیگه میشینم زندگیمو میکنم و دوباره یه آرزوی جدید جاشو میگیره. درسته که ما توی سیستم پیچیده انسان این طبیعتمونه، ولی بحث اینه که یکم آروم گرفتن و قرار گرفتن و تجربه اون آرزویی که منیفست شده رو هم خوبه که داشته باشیم و این ما رو خیلی از مسیر دور نکنه. ضمن این که توی قسمت سوم که باور به این که این قصه حتما برای من شادی و سعادت رو لازمه تجربه بکنم توش، ما تجربیاتی داریم که خلق کردیم و نه تنها که سعادت رو تجربه نکردیم، باز هم با همون داستان قربانی ممکنه اضطراب، ترس، ناامیدی و همه اینا رو تجربه کرده باشیم. انگار فکر کردیم که ما اومدیم نقص‌های دنیا رو اصلاح بکنیم، کمبودها رو، این کمه، این خونه کمه، این شغل کمه، این و من قراره این کارو بکنم و وقتی میرسیم بهش میبینیم اصلا از این خبرها نیست. انگار قصه از یه جای دیگه‌ای مانع، انگار از یه جای دیگه. حالا یه جاهایی اصلا نمیتونیم منیفست بکنیم، یه جاهایی هم منیفست میکنیم آرامش نداریم توش، یه جاهایی هم منیفست میکنیم و خیلی راحت ازش رد میشیم. پس اینی که چون الان من توی این چند وقت بعد از پادکست اول بیشترین پیامی که گرفتم این بود که میشه جلسه بعد راجع به خلق، منیفستیشن حرف بزنیم و واقعا موضوعیه که خیلی مورد توجه قرار میگیره امروز. پس خوبه که خیلی دقیق بیایم بدون اینکه ببینیم دیگران چی میگن، یک بار مرور کنیم ببینیم چه اتفاقی افتاده تا امروز. نکنه که 1% احتمال بدیم نکنه از امروز تا لحظه آخر، تا نفس آخر هم به همین روال قراره پیش بره و من در انتها ببینم که اصلا زندگی نکردم. یعنی در واقع اینجا همون داستان هیچ مگو، یه جا باید وایسی، پازش کنی و گذشته رو ببینی چی تجربه کردی، اون تجربه چه احساسی رو بهت داد. حالا دوباره فکر کن آینده رو چجوری میخوای بری جلو، لحظه حالتو میخوای چی باشه. دقیقاً. این آیا ممکنه برای کسی اینجوری باشه که آگاهانه یه چیزی رو بخواد اما تو ناخودآگاهش در برابر اون مقاومت میکنه؟ این رو چجوری میتونیم برای ما باز کنید؟ البته توضیحش خیلی مفصله. همین دوره در واقع آفرینشی که داریم که حدود 3 ماه طول میکشه، ما توی اون دوره همین رو تمرین میکنیم. یعنی یه چیزی رو آگاه میشیم بهش که خیلی شخصیه، یعنی بحث کلی یه بحث عمومیه، چارچوب داره، علمی و در واقع مبنای هم فلسفی داره، هم علمی داره و هم عرفانی. ولی تمرینی که میکنیم تمرین شخصیه. یعنی توی اون دوره ما میاییم یک بار باورهامون رو در گذشته نگاه میکنیم ببینیم ما چه داستانی راجع به این موضوع داریم که نمیتونیم اینو چون تمام اون چیزی که
در واقع ما رو به چالش میکشه یا یک مانعی ایجاد میکنه سر راه خلق‌های ما به شکلی که دلمون میخواد باشه، تمام اون روایتیه که ما از گذشته داریم، نه اون چیزی که الان نیست. چون جهان در همین لحظه به تمامیت کامله، چه من اینجا الان روی زمین باشم و چه نباشم، و یک فرکانس خیلی بزرگی، ارتعاش خیلی بزرگه که من هم یه ذره‌ای از اون ارتعاشم. یعنی اصلا هیچ چیزی به این شکلی که ما داریم میبینیم نیست. حالا توی اون دوره خیلی مفصل راجع به این موضوع حرف میزنیم، ولی الان اگه بخوام یه مختصری بهتون بگم، ببین ما تمام چیزی که در جهان پدیدار تجربه میکنیم وجود فیزیکی نداره و این رو علم خب اثبات کرده. کسی دیگه نمیتونه بگه که حالا 7000 سال پیش اگر توی ایران باستان بود فکر میکردن حالا تجربه یه آدم خاصیه یا خیلی ممکنه مبنای علمی نداشته باشه، ولی الان یک دانشمند نوروساینس میتونه به شما ثابت کنه که اگر مغز شما نباشه، بس شما سیستم اعصاب بدنت کار نکنه، در بیرون جهان پدیدار هیچ جهانی وجود نداره. یعنی ما یک مغزی داریم که دیتا واردش میشه و بعد ما میتونیم جهان رو به این شکلی که میبینیم درک بکنیم. و خب خیلی قدیم فکر میکردن که مغز یک کودک با در واقع مثل یه لوح نانوشته، خیلی هم رایج بود این حرف که ما هممون یه لوح نانوشته ایم، ولی خب بعد از در واقع آرکیتایپ های یونگ و به جز اون هم ثابت شد که نه، اینطوری نیست. ما به طور خداداد به قول خودمون با یک چارچوب استراکچر مغزی به دنیا میایم و بعد سوار باورهایی و ادراکاتی سوار اون میشه که میشه مثلا تابع ریاضی. یه تابع ریاضی چیکار میکنه؟ یه ماشینیه که یه فانکشن، یک عمل کردی داره. مثلا اگر تابع ما هست x به اضافه 2، شما هر چیزی که وارد این ماشین میشه به اضافه 2 میشه میاد بیرون. حالا مثال ساده تر بخوام بگم، مثلا شما فرض کن یه ماشین چرخ گوشت. شما زمانی که یه ماشین چرخ گوشت توی مغزت داری، هر چیزی که واردش بکنی فرقی نمیکنه، چرخ کردهشو به شما تحویل میده و شما نمیتونی توقع به جز اون داشته باشی. بنابراین اگر من قراره چیزی در بیرون به جز اون چیزی که تا امروز خلق شد خلق بکنم، نمیتونم بیرون رو دستکاری بکنم. فرقی نمیکنه بیرون چه خبره. موضوع اینه که من باید این ماشین رو باز کنم، ببینم چه تیغه اینجاست، اون تیغه رو جابجا کنم. یا مثلا میگیم عینک، این مثلا مثال قابل لمسیه. من وقتی عینک زرد به چشمم زدم و همه چی رو زرد میبینم، نمیتونم توقع داشته باشم آدما رو عوض کنم، رابطه‌مو عوض کنم، کشورمو عوض کنم تا بتونم سبز ببینم. تنها راهش اینه که عینک رو بردارم سبز بزنم. تنها راهش اینه که تیغه این چرخ گوشت رو عوض بکنم. یعنی چی؟ یعنی و این خیلی جالب و حیرت انگیزه که چقدر مغز انسان میتونه عجیب باشه و میتونه قدرتمند باشه که من با آگاهی و تغییر انتخابم بتونم یه چیز دیگه ای رو خلق بکنم. منتها این با مفهوم در واقع ما داریم از قدرت کلام استفاده میکنیم، ولی شاید یه ذره، خب این از هزاران سال پیش در تمدن ایران بوده، بعد مثلا رسیده به ارسطو و افلاطون و اومده تا قرن 20، ولی یک انگار یک کج‌فهمی درش انجام شده که رسیده مثلا به عبارت‌های تأکیدی، مثبت اندیشی، حالا ولش کن، رها کن، ببخش، و اینا همه در یه لایه سطح اتفاق میفته. وقتی که کسی استراکچر مغزش، ماشین مغزش خودش رو یک مثلا تم قربانی داره، یک تیغه قربانی داره با این مغز، شما هر دیتایی که بهش وارد بکنی، اهم از خلق‌های مختلف، برکات مختلف، نعمت‌های مختلف، چیزی که از اون بیرون میاد نتیجه همون حس قربانی بودنه. بنابراین اگر قراره که ما تغییری ایجاد بکنیم، باید از لایه خیلی درونی تر باشه. این که ما به اصطلاح رایج شده مثلا به هم دیگه میگیم یه نفر حالا ناراحته کنار، ولش کن، رها کن، ببخش، اینا اصلا چی؟ درسته که اون کلامی که جاری میشه مهم، ولی اون یه بخش کوچیکی از اون جهانیه که ما داریم راجع بهش صحبت میکنیم. چون ما قبل از اینکه جهان بیرون رو تجربه بکنیم، یک با مغزمون یه درکی داریم. مثلا وقتی من الان به شما میگم مثلا میوه نارگیل، بلا فاصله یه مکالمه ذهنی، یک احساس، یک طعم، یک شکل برای شما تصویرسازی میشه، تو ذهنت میاد.
اون مفهوم، اون استراکچر مربوط به مغزته. الان ما اینجا نارگیلی نداریم ولی شما یه مفهومی از اون درک داری و درک ادراکات ما نسبت به موضوعات مختلف کاملا متفاوته. یعنی شاید بگم به تعداد انسان‌های روی زمین ما میتونیم معناهای مختلف از هر چیزی داشته باشیم. یعنی اینجوری نیست که ما فکر کنیم مغزمون یه چیز رو میبینه و به من تحویل میده. نه، مغز اینجا یه گزارشگر بی‌دخالت نیست، تحلیلش رو به من تحویل میده. بنابراین اگر چیزی هست که من نمیتونم خلق بکنم یا حس بدی دارم بی دلیل، میتونم، چون ما دسترسی داریم به خاطراتمون، به گذشته، بنابراین میتونم اون داستانهای گذشتم رو یه بار مرور کنم و ببینم. حالا ممکنه خیلیاش اصلا تو خیلی کودکی اتفاق افتاده باشه و من اصلا یادم نیاد. مهم نیست که من خود اون باور رو پیدا بکنم، ولی از آثار احساسی که امروز میتونم تجربه کنم یا چیزهایی که نمیتونم خلق بکنم، همش دسترسی به همون باور هاست. و ما چه تعداد باور داریم؟ به تعداد انسانهای روی زمین. چرا من این باور رو کردم؟ به هزار دلیل. فرهنگی که بزرگ شدم، خانواده، یه فیلم ممکنه دیدم، یه ضرب المثلی شنیدم. همه اینا به من مثل یه کتابی بوده که من خط به خط نوشتم و بدون اینکه بدونم، چون انقدر مغز یک کامپیوتر بسیار عجیبیه، در کسری از ثانیه به محض اینکه داده رو میگیره ترجمه میکنه، به شما احساس میده. یعنی من اصلا متوجه نمیشم که این همه اتفاق افتاد، ولی از آثاری که در احساسی که در بدنم میبینم متوجه میشم که چه اتفاقی افتاد. بنابراین اون کاری که خیلی عمیق‌تر باید در لایه‌های روان و مغز ما انجام بشه که باعث میشه ما یه سری از مدارهای عصبی که فعال کرده بودیم و استفاده نکنیم ازش که از کار بیفته و در ازاش یه سری مدار جدید رو فعال بکنیم. همون که مثلا میگیم، حالا به اصطلاح میگیم تغییر وایبریشن میدیم یا یه جهان دیگه ای رو تجربه میکنیم. چون خیلی موضوعات پیچیده تر از این چیز ساده ایه که ما فکر میکنیم. ولی بحثی که هست اینه که با نگاه این که فقط من چی دوست دارم و برم خلق کنم و چون من الان این خونه رو ندارم و چون این کشور زندگی میکنم و چون اونجا بده، من یه همچین احساسی دارم و اگر همچین اتفاقی بیفته من دیگه خوب میشم، این باعث میشه که ما از لحظه جا بمونیم، از طعم زندگی جا بمونیم، بعد نقص بین بشیم، مثل انگار غلطگیر بشیم، همش ببینیم چی نیست. مثلا من الان توی این خونه زندگی میکنم، آرزوی خونه مثلا فلان و فلان دارم، هیچ لحظه من توی این خونه آروم ندارم. یعنی نگاهم چیزی نیست که منو اینجا گراوند کنه، منو نگه داره. مرتب دارم فکر میکنم، تجسم میکنم، تصور میکنم، احساس میکنم به امید اینکه اتفاق بیفته، به امید در صورتی که من حتی در اون لحظه هم چون با همین ساختار مغز جابجا میشم، قول بهتون میدم احساسی که میکنید همینه با ظاهر متفاوت. نمونه میتونیم گذشتمون رو نگاه بکنیم از شرایطی که مثلا یه چیزی رو میخواستیم، پله پله ساخته شده، الان توش رسیدیم. من همونم. مدلی که من راجع به اون موضوع با دیگری دارم حرف میزنم هیچ تفاوتی نمیکنه. مثلا من یه دوستی داشتم که صاحب بچه نمیشدن و خیلی دوست داشتن که صاحب فرزند بشن. کلی دکتر و آزمایش و دعا و درمان و همیشه هم از من میخواستن که خب حالا مثلا اگر مدیتیشنی هست برای هیلینگ و نمیدونم از این چیزها برای ما انجام بده و اینا، یا حالا همین اصطلاحی که باب شده پاکسازی و نمیدونم از این حرفا. و همیشه به محض اینکه مکالمه ما شروع میشد، دومین نه سومین جمله میشد که آره نشد و نمیشه و نمیدونیم چرا چی بنده و از گذشته نمیدونم کی دعا کرده و همین اصطلاحات رایجی که هست. این گذشت و زندگی، جریان زندگی جوری هماهنگ شد که صاحب فرزند شدم. هنوز که هنوزه، هر وقت که میبینمشون، جمله دوم نه سوم دوباره اینا شروع میکنم به مدل دیگه ای. آره مثلا این بچه اینجاش اینجوریه، نمیدونم، حالا سالمه، نه اینکه مشکلی داشته باشه، ولی نوعی که روایت میکنن فرزندشون رو، انگار همون قربانی زندگی که بودن اونجا موضوع دم دستشون چی بود؟ ما بچه دار نمیشیم.
الان موضوع دم دست چیه؟ ما شب نمیتونیم بخوابیم، چقدر سخته، نمیدونم، ولی اینجوری همیشه یه اما اگری توی اون هست. یعنی در نهایت این بچه مثلا 20 سالش هم که بشه باز شما این آدم ببینید من نگرانشم، نمیدونم. چرا؟ چون ما همون ساختار مغزمون رو فرافکنی میکنیم رو موضوعات مختلف. مثلا رابطه، واسه همین الگوهای تکراری داریم، واسه همینه که تو تله‌های تکراری گیر میافتیم و هی سایکل رو میچرخونیم، مثلا از این رابطه به رابطه بعد، از این رابطه. هیچ وقت تو نمیبینید یعنی خب من با آدمای زیادی سال هاست در ارتباطم و صحبتشون رو میشنوم، یکم که ازشون فاصله میگیری میتونی تم کلی قصه زندگیشون رو مشخصا ببینی. یعنی و برعکس اون کسی که همیشه تم قهرمان زندگیش رو داره، هر اتفاقی که براش میفته یه جوری راجع به چالش زندگیش حرف میزنه، یه جوری چشاش برق میزنه، احساس میکنی شوق زندگی رو توی این داستان داره به حالا انقدر اون چالش سخته و انقدر چالش عجیبیه که اگر میگفت من حالم، نه اینکه حالش بد نباشه، نه اینکه درد نداشت، نه اینکه اضطراب نداشت، نه اینکه نگران نباشه، ولی ما قبل از اینکه جهان فیزیکمون رو تجربه کنیم توی همین داستانامون، توی این مکالمه ذهنیمون داریم زندگی میکنیم. حالا این فشار به بدنمون میاره، به اعصابمون میاره، خلقی که داریم میکنیم و مانع ایجاد میشه. و این اصلا چیزی نیست که من بیام راحت به شما یک کلمه بگم که ولش کن، رها کن، مثبت بگو خدا رو شکر که من بچه دار شد. نه، اون آدم تقصیر نداره. اون واقعا هر کدوم از ما اون معنایی که داریم میبینیم واقعیته، هیچ کدوممون دروغ نمیگیم. منتها ما تا اینجایی که رسیدیم انتخابگر نبودیم. یعنی ما خالمون یه چیزی گفت نوشتیم تو داستانمون، عممون اومد یه چیز دیگه گفت نوشتیم فیلم. خب ما فرهنگ کلی مثلا جامعه رو نگاه میکنیم، تو قصه‌های قربانی خیلی قهاریم دیگه. مثلا ما تو فیلم ها همیشه یه عزا داریم، یه گریه‌زاری داریم. مثلا قصه مرگ برای ما خیلی تلخ انجام شده و نوشته شده. خب قطعا وقتی که یه مرگی هم اتفاق میفته خیلی اگزاجره درد رو تجربه میکنیم. همه اینا همینطوره. بنابراین این چیزی نیست که من به یه نفری بگم که نه بیا مثلا اینجوری فکر کن، بگو خدا. اصلا اینجوری نیست. اتفاقا که نمک رو زخم پاشیدنه. چون اصلا دنیای و ما جهان هم رو درک نمی کنیم، چون با هم تفاوت میکنه معناهایی که در واقع داریم. ولی جهان خودم رو که درک میکنم. واسه همینه که تمام آموزش‌های معنوی عرفانی و امروز آموزش‌های علمی به ما میگه که آقا بیرون رو رها کن، تغییر بیرون رو رها کن، بیا اول تمام گذشته رو، خودت رو، احساسی که داری، اینا رو چک کن. و حالا راهکار خیلی شاید بهمون ندادن، فقط گفتیم خب حس تو بپذیر. خب آقا من الان پر از استرسم تا اینجا، بپذیرم بعد چیکارش بکنم؟ خب بپذیر، همینه که هست، بعد چیکار کنم؟ ولی واقعا وقتی باورهای پشتش رو نگاه میکنیم میبینیم همون باورها که اصلا همین امروز وجود خارجی نداره، شاید مثلا توی 2 سالگی در من شکل گرفته و من وقتی از دور مثل یک ناظر نگاهش میکنم متوجه میشم که نه تنها که اینها من نیستم و میتونم اینها رو تغییر بدم. یعنی اینا از یه جایی مثل بذرهایی که من انتخاب نکردم توی این زمین مغز من کاشته شده، حالا شده یه مش درخت پرپیچ و خمی که همه به هم گره خورد. همه اینا رو میتونم از ریشه در بیارم، بریزم بیرون. این بار اون بذر رو خودم انتخاب بکنم، ببینم که حالا این بذری که میخوام در واقع بکارم و حاصلش میشه اون منیفستیشن من، اون چیه. بنابراین خیلی خوبه که قصه هامون رو نگاه کنیم قبل از این که بریم آرزو انتخاب بکنیم، اینا رو درست کنیم. شاید اصلا دیدی آرزوها تغییر کرد، چون این آرزوهایی که الان دارم من بر اساس این استراکچر مغزه. شاید اگه تغییر بدم نه من آرزوهای بزرگتری میتونم بکنم، آرزوهایی که منو واقعا به سعادت و شادی برسونه. انگار یک فضای کوچیک شده ای رو داریم، یعنی اون وسعت ضمیرمون که مثلا میتونیم با چشم بسته ببینیم، انگار اون وسعت ضمیرمون انقدر کوچیک و تنگ شده که یه چالش کوچیک که تو زندگی تجربه میکنیم، یه چالنجی که پیش میاد، تمام دنیامون میشه. مثلا فرض کن توی یه حجم کوچیک شما یه خودکار اگر مشکلت باشه کل قسمت زیادی از اون فضا رو پر میکنه. ولی
و مشکل درسته، حق باهاته، اما تمام فضا شده اون مشکل. برای همین تو اصلا مسیرهای دیگه رو نمیبینی و نمیتونی فعال کنی. ولی وقتی که نگاه رو بزرگ میکنیم، باورها رو میسازیم، انگار فضای ضمیرمون رو خیلی وسعت میدیم و بعد وقتی به این مشکل نگاه میکنی، درسته که اون مشکل هست ولی انقدری حجم وجودی تو رو پر نکرده و تو از این فضای بزرگتر قطعا راه حل بهتری میتونی پیدا کنی برای حل اون مشکل. قطعا دیگه اون چگالی زیادی که اون مشکل برات ایجاد کرده که ذهن تو به هم بریزه، بدن تو به هم بریزه، سلامتی تو تحت تاثیر قرار بده، دیگه اونجوری نیست. یعنی یک رهایی، واسه همینم اگه دقت کنی حسایی که مثل اضطراب، ترس یا نگرانی های گذشته و آینده داریم، انگار حس فشار برامون جمع میشه. مثلا میگیم دلشوره داریم سر معده، ولی وقتی که مثلا عاشقی، وقتی مهربانی میکنی، مهربانی دریافت میکنی، چقدر حس میکنی چقدر همه چی لطیفه، نرمه، واقعا چون این تغییر انجام میشه. یعنی این دقیقاً یه فرکانس بالاتریه نسبت به فرکانس ترس. دقیقاً انگار که بدنت به یه نرمی چون بدن ما در حالت طبیعی بسیار نرمه و ما از اون نرمی میتونیم اون فلوی، اون عبور جریان زندگی رو انگار حس بکنیم. یا ذهنمون کاملا شفافه، یعنی وسعت ضمیر ما خیلی بزرگه و شفافه. چیزی که برای من یادآوری شد حرفی که دکتر جو دیسپنزا میزنه، میگه توی خودتون تغییر رو به وجود بیار تا دنیای بیرونی تو تغییر کنه. این دقیقاً چیزی که شما هم دارین بهش اشاره میکنین. به قول شما اون چرخ دنده های اون دستگاه رو عوض کنیم که یک شکل دیگه به ما خروجی بده. ما باید تعریف درستی داشته باشیم از اینکه واقعاً چی میخوایم. چقدر اومدیم اینها رو بنویسیم ذهنمون رو روی کاغذ، دوباره مرورش کنیم ببینیم واقعا همینا رو میخوایم. چجوری ما میتونیم شفافیت بیشتری داشته باشیم از اینکه چه چیزی میخوایم یا میخوایم چه تغییری به وجود بیاد؟ خب میگم این بحثا خیلی مفصله، چون برمیگرده به تمام باورهایی که داریم. مثلا برمیگرده به باور جایگاه من در هستی، نگاهم نسبت به خودم، باوری که نسبت به خدا دارم. خب هر کدوم از ما خدا رو یه جوری تعریف کنیم. باوری که نسبت به اصلا خود موضوع خلق دارم. یه موضوعی که من یه مدت اتفاقا این دوره‌مو دارم با اون نگاه میکنم. دکتر وکیلی عزیز یه سیستم در واقع توی جامعه شناسی دستگاه سیستم پیچیده انسان رو به شکل یه در واقع سیستماتیک یه جوری طبقه بندی کردن که 4 طبقه ما توش داریم. یه قسمت مثلا تنانگیمون هست، قسمت بدنمون هست که مربوط به بقا میشه، یه قسمتی مربوط به روانمون هست که بحث لذت میاد وسط، یه قسمت بعد مربوط به جامعه است، یعنی اون در واقع نقش ما در اجتماع که قدرت هست، و یه قسمت هم مربوط به جایگاه هم در هستی یا بحث قسمت فرهنگی که گفتن اینو معنا. یعنی ما قدرت، لذت، بقا و معنا رو در هر کاری که میخوایم انجام بدیم، هر نیتی که داریم، اگر بتونیم به یک نسبت، یعنی به نسبت خیلی متعادل جلو ببریم، در واقع رو به رشدیم، به سمت سعادتیم، به سمت شادیم، به سمت آرامشیم. من داشتم این دستگاه زوروان هست اسمش، داشتم میخوندم با چیزی که توی دوره آفرینش در واقع تمرین میکنیم، دیدم که کاملا مچ هست. یعنی چطور؟ مثلا فرض کن ما همیشه خب مکالمه ذهنی داریم. اولا که خب این مکالمه ذهنی اصلا در جهت اندیشیدن و تفکر و اینا نیست، یعنی کاملا یه چیز جداست، چون بعداً مشخص کردن که خب مکالمه ذهنی ما عین یک کودکه، یعنی جمله‌های کوتاه، بی سر و ته، گرامر درست نداره، همیشه راجع به گذشته و آینده است، اصلا چیزی نیست که قراره رشدی به من بده، یعنی منو از لحظم در واقع دور میکنه، منو از لذت دور میکنه. یا مثلا بحث سلامت و زیبایی، خب مثلا بیرون رو نگاه میکنی، خب همه در حد فکر سلامتیشونن، چقدر همه خوشگلن، چقدر همه قیافه ها تغییر میکنه، ولی بعد که نگاه میکنی میبینی این سلامتیه داره با مثلا عملهای زیبایی انجام میشه، یعنی یه لایه سطحی ازش متوجه شد، یعنی به کار گرفته شده. یا مثلا قسمت قدرت، خب مثلا ما میریم دانشگاه، میریم
مدرک میگیریم، میخوایم یه کاری رو بکنیم، نگاه میکنیم میبینیم مثلا طرف 2 مدرک دکترا گرفته، ولی وقتی باش بحث چالش زندگی رو پیش میاری، بحث کاربردی زندگی رو میاری، میبینی معنایی به معناهاش اضافه نشده با این مدرکی که گرفته. یعنی چی؟ یعنی انگار نمیدونم، انگار یه جوری ما کپی اون اصل رو داریم اجرا میکنیم و به اون اصل انگار کپی کار هم شدیم. مثلا خب ما تو فرهنگ ایران، تو تمدن ایران، اولین تمدنیه که باور به خدا توش شکل گرفته، اولین تمدنیه که رابطه انسان و خدا یه رابطه عاشقانه بوده، اولین تمدنیه که ایزدها رو، یعنی خدایان رو، انقدر زیبا به شکل اسطوره‌ای داشته و اینا همه تا امروز مونده. یعنی ما هنوز تقویمی که امروز داریم مثلا استفاده میکنیم، تقویم دوره هخامنشی، تقویم 2500 سال پیشه و اسم ماها مثلا 6 تا از اسمها مثلا اسم خدایانه و کلا یه ریشه خیلی عمیقی داریم، اما ترجیح دادیم انگار از غرب وام بگیریم، انگار یه جورایی یه چیزایی رو هی کپی کردیم و بعد میبینیم کار نمیکنه. خب نگاه ما چیه واقعا؟ باورمون یه نفر منتظر یه نجات دهنده ایم که بیاد ما رو مثلا از یه شرایطی نجات بده. این همه ما در رده پای تاریخ و ادبیاتمون داریم که همه چی از درون خودمونه. یعنی چیزی نیست که میگه از خود به طلب هر آنچه خواهی که تویی، چیزی نیست که من از بیرون بخوام ضمانت کنه کسی که من بخوام تأمینش بکنم. بنابراین همه این بافت، مثلا خب چنلینگ، همه ما چنل چی؟ چنل همون جان، همون زندگی که داره از من رد میشه. تفاوتش اینه که وقتی زیادی تو فکریم، تو مکالمه ذهنیم، تو گذشته آینده ایم، اصلا میبندیم راه عبور این جریان رو میبندیم. بنابراین ما اگر از ابزاری مثل مدیتیشن، یوگا، ریکی، نمیدونم حالا روش‌های مختلف داریم استفاده میکنیم، همش در جهت اینه که این نرمی به بدن برگرده و این شفافیت به ذهن برگرده که ما همون چنل بشیم. یا مثلا هیلینگ، شفا چیه؟ آگاهی چیه؟ همینه که من آگاه بشم به این که این اتفاقها برای من افتاده. خب اینا چه درسی برای من داره؟ در نتیجه چی بوده؟ چه باورهای، حالا من چه کاری میتونم بکنم؟ و بعد اونجا خودم به خودم ثابت میکنم که چه قدرت عظیمی دارم و خبر نداشتم. اصلا چرا دنبال این بودم که مثلا یه کلاس آموزشی بهتری برم، یه رابطه بهتری؟ این اصلا همه چی تو خودمه. و به محض این که باور رو تغییر میدیم، زیبایی و حیرت انگیزیش اینه که به محض این که باور رو تغییر میدیم، در جا احساس متفاوتی تجربه میکنیم. و این اصلا چیزی نیست که شما بگین حالا من گفتم یا علم گفته یا فلانی گفته، خودت تجربه میکنی و این زیباست. این چیزیه که این یعنی شفا، یعنی این که من این قسمت از استراکچر مغزم رو که دریافت کننده و پدیدار کننده جهان که من دارم توش زندگی میکنم، این قسمت از مغزم رو دارم درمان میکنم. درسته. البته چیزی که راجب چنلینگ یا ریکی یا انرژی درمانی یا هیلینگ میگین، من درک میکنم از چه نگاهی دارین نگاش میکنین، اونها هم کار میکنه، ولی اینکه قدرت در درون شماست که همون کارا رو میتونه انجام بده، ولی اونها به عنوان یک تکنیک، به عنوان یک تسهیلگر میتونه بیاد تو مسیر شما قرار بگیره، شما رو کمک کنه برید جلو. ولی تو شرایطی که بنا به فرض راجع به شفا صحبت کردین، بدون شک اگه با نگاه انرژی هم نگاه کنید، شما خودتونم که ریکی کار کردید، شما تجربه خودتونه، اینه که شما میتونید فیلد انرژی طرف مقابلتون رو تغییر بدین، کمک کنید برای اینکه یه چیزی تسهیل بشه. ولی اگه اون فرد اون ساختارها و الگوهای ذهنیشو عوض نکنه، احتمال بازگشتش به همون شرایط قبلیش بسیار بالاست. درست میگم این رو؟ 100%. آره. یعنی ما همه این ابزارها رو وقتی به کار میبریم که اون زمین کشتمون هم آماده شده باشه. اینطوری نیست که بتونیم بگیم که خب من هیچ کاری نمی کنم، یه نفر رو پیدا می کنم 2 ساعت بیاد بشینه و منو شفا بده، یا یه نفر رو پیدا می کنم که بیاد مثلا یه کاری بکنه. اصلا نمیدونم، شاید به عبارتی بشه گفت
واقعا شاید این با قانون زندگی هماهنگ نباشه. چون ببین نگاهی که توی معنویت و عرفان هست اینه که جهان در همین لحظه کامله، من در همین لحظه کاملم. بنابراین اگر اینطوری نیست که ما حس کنیم مثلا یه نفر همکار خدا شده اینجا و جهان خودش نمیتونسته این کارو بکنه، با این همه نظم، با این همه شگفتی، با این همه وسعت و قانونمندی، خودش نمیدونسته که مثلا الان این نباشه، بهتره تغییر بده و من الان اومدم اینجا از یه آدم دیگه ای که عین من یه انسانه بخوام که اینو تغییر بده. میدونی منظورم چیه؟ منظورم این که توی اون فضایی نیفتیم که به جای اینکه تمرکزمون رو بذاریم روی تغییر خودمون، چون خب الان جهان MP3، جهان فست فوده، سریع همه میخوان یه دارویی بهشون بدی، یه فرمولی بهشون بدی، صبر 3 ماه سر کلاس بشین، فکر بکن، تمرین انجام بده، صبر اینا رو اصلا ندارن. سریع فرمول بده من یه رابطه خوب پیدا بکنم، یه خلق خوب. آره کدوم مدیتیشن کنم که مثلا یه خلق خوب انجام بدم؟ همه چی به هم وصله. یعنی تو میتونی الان بشینی، مثلا ما آدمای زیادی میبینیم، مثلا ما خیر میبینی که تو زندگی شخصیش پر از اضطرابه، پر از خشم از آدماست، ولی در ظاهر که نگاه میکنی یه خیر مقبول اجتماعیه. یا مثلا آدمی رو میبینی که هر روز داره 1 ساعت مدیتیشن میکنه، به محض اینکه مدیتیشن تموم میشه بلند میشه یه شکل دیگه از این آدم میبینی. بنابراین ابزار زمان، توی جلسه قبلا فکر کنم اینو گفتم، ابزار زمانی کار میکنه که اون مبنایی که در مغزمونه، چون همه چی مغزمونه، فکر کن ما توی بدنمون 86 میلیارد نورون عصبی داریم. جمعیت روی زمین 8.2 میلیارده. ما 86 میلیارد نورون عصبی زنده داریم و حدود 40,000 میلیارد اگه اشتباه نکنم سلول زنده تو بدنمون داریم. یعنی با یه چیز خیلی عجیب غریبی در مواجهیم. بعد ما اصلا اینا رو نمیبینیم. خودمون رو یک نفر، یک واحد خیلی کوچیک قربانی محکوم به این زندگی ببخشید کوفتی میدونیم و یک قصه خیلی قربانی و مظلوم و یتیم پشتش گذاشتیم و آینده رو میخوایم با همین انرژی که الان داریم، با همین طرز فکری داریم خلق کنی. فقط این وسط یه نفر بیاد چاره کنه. سر کیو کلاه میذاریم؟ سر 86 میلیارد نورون عصبی رو، سر مثلا 40,000 میلیارد سلول زنده رو نمیتونیم کلاه بذاریم، نمیتونیم فرار کنیم از زیر. و این همون مسئولیت هست و این مسئولیت نمیگم انتخاب همه هست، هر کسی میتونه مسیرش اگه این هست انتخاب بکنه، ولی زمانی که انتخاب میکنی برعکس اینکه از بیرون آدم احساس میکنه وای چه مسیر سختیه، حالا الان اینم دوباره همون صدای ذهنه، حالا الان چی کار بکن، ولی وقتی قدم توش میذاری انگار در و دیوار، انگار همه جهان کمکت میکنه، درها رو برات باز میکنه، آدمها رو سر راهت قرار میده، مسیری رو اصلا نمیدونی امروز نمیتونی پیش بینیش بکنی و این قشنگی جهانه. چون جهان ما اصلا لحظه تکرار نداره. یعنی از ما از لحاظ علمی هم و از لحاظ عرفانی هیچ لحظه تکراری در جهان هستی نداریم. بنابراین جهان هر لحظه‌ای که از من عبور میکنه و در من شکوفا میشه چیزی رو نشون میده که غیر منتظر است و حیرت انگیزه و من امروز زندگی با این مغز، با این ذهن نمیتونم تصورشو بکنم. ولی چون میدونم، چون باورم اینه که اعتماد دارم، میدونم که همونطور که سلولهای بدن من در یک پیکر به هم پیوسته اینجوری درک میشه و من مثلا میتونم انگار خدای این سلولهام دیگه، برای هر کدوم از این سلولها من خداشونم. من هم به عنوان یک سلول از این ابرپیکره هستی جزو اون پیکرم. همونطوری که من وقتی یه اتفاقی برام میفته، یه چالشی تو بدنم هست، خودم به فکر بدنم هستم و تک تک سلول ها نمیرن جدا جدا بگن خب من اینو میخوام، اون بگه من این آرزو رو دارم، حالا این بگه من اینجوری. وقتی خودشون اعتماد هستن همه آرزومون یکیه، همه آرزوی ما در یک آرزو خلاصه میشه. شاید بشه مثلا در نگاهی در جهانم اینو تصور، انگار یه گروه ارکستری هر کدوممون یه سازی دستمونه و یه نوتی رو میخوایم تمرین کنیم که در نهایت یک نوا از هستی بیرون بیاد.
بنابراین به جای اینکه کامپلین قور بزنیم از اینکه خب حالا من چرا این سازو دارم، چرا این نوتو دارم، چرا اون 4 تا زد من 2 تا زدم، یا بخوایم تغییری در این بین ایجاد بکنیم، همون نوتی که داریم و شاید تمرین بکنیم، نمیدونی قسمت بعد چی میشه. شاید دیدی که اصلا یه مسیر دیگه ای پیش اومد. در واقع باید ذهنمون رو ساکت کنیم. یعنی اون گفتگوی ذهنی که ما همش باش درگیریم، همین چیزی که شما میگین، اون وقتی کم بشه این فرصت ایجاد میشه، این فضا باز میشه که زندگی در ما جریان پیدا کنه، دریافت داشته باشیم، راه حل ها بیاد، این فرصت ایجاد بشه که فرصت ها رو ببینیم. خیلی وقتا این فرصت ها کنار ما هست. شما جوری که میگینم همینه که زندگی کامله، همه چیز وجود داره، همه امکانات هست. تو مفاهیم دیگه میگن هزاران تایملاین مختلف وجود داره که شما میتونید به هر کدومش وارد بشید. همه اینا هست. داستان اینه که ما بتونیم این فضا رو ایجاد کنیم که ببینیم، انتخاب آگاهانه دیگری بکنیم که تجربه دیگری رو داشته باشیم. بله کاملا همینطوری که گفتی. چون ببین ما با مدلی که بزرگ شدیم، چیزی که داریم از جامعه یاد میگیریم، شاید مسیر یا مفاهیمی که میبینیم یکم متفاوت باشه. برای همین نیاز هست که واقعا فکر کنیم به این موضوعات، تمرین کنیم. و خب مثلا خیلی چیزا معناش برای ما خیلی متفاوت درک شد. مثلا ما هممون یه تجربه فهم ذهنی از زمان داریم. مثلا فکر کنیم زمان یه محوره، به سمت آینده از گذشته شروع شده، الان اومده اینجا و به سمت آینده میره. ولی خب اون چه که مفهوم حقیقی زمان هست اینه که زمان از بی نهایت لحظه اکنون تشکیل شده. یعنی این لحظه و هیچ لحظه دیگه‌ای به جز این لحظه اصلا وجود نداره. بنابراین ما همیشه چون زنده ایم و نفس میکشیم، ما همیشه در لحظه اکنونیم. منتها ذهن ماست که ما رو با مکالمش به این ور اون ور بره. حالا چیزی که ما تمرین میکنیم تو جلسات مختلف اینه که وقتی باور عوض میکنیم، وقتی باورمون رو چک میکنیم، میبینیم خب این صفحه به درد من نمیخوره و میخوام باورمو عوض میکنم و روش میمونم، تمرین میکنم، بعد متوجه میشم انگار یه ذهنی داره از جهان، مثل اینکه اسکرین شات میگیریم، در لحظه تصویر ثابت میگیریم، انگار تصویرهای ثابتیه که کنار هم قرار میگیره و تجربه من از جهان میشه. یه تجربه جالبی که من چند وقت پیش داشتم، اولین بار 13-14 سال پیش عینک VR امتحان کردم، ولی خب الان تکنولوژی فرق کرده و خیلی جالب تر شده. حالا تو تصویرهای مختلفی که خودم انتخاب کرده بودم از فصلهای مختلف، روز و شب، یه تصویری اومد بارون می اومد و من دستمو گرفتم زیر بارون. خب هیچ حسی نداشتم، بارون میریخت روی دستم یا یه آدمی رد میشد، من حرف میزدم ولی حس خاصی نداشتم. بعد با خودم فکر کردم که اگر قرار بود من همیشه با این عینک VR زندگی بکنم، زندگی چه طعمی داشت؟ دیدم خب من هیچ حسی نداشتم، یعنی نه سرما، نه درسته یه مفهومی از سرما پشت ذهن من بود که توقع داشتم وقتی توی برفم سردم بشه، ولی در عمل همچین اتفاقی نمیافتاد یا هیچ مکالمه‌ای با کسی نداشتم. ولی در این حال هر تصویری برای من یک حیرت بود. حالا دیدم ما داریم تو زندگی در واقع زندگی میکنیم، یه جهانی رو تجربه میکنیم که تمام احساسات توش فعاله. یعنی تو میتونی حس کنی، بشنوی، محبت رو درک کنی، میتونی فکر بکنی، انتخاب کنی، تغییر بدی، لمس کنی و اینا خیلی حیرت انگیزه. یعنی تو توی هر صحنه رو اگر حس کنی از زندگی، چشم که باز میکنی از خواب، حس کنی یه عینک VR الان که داره این صحنه رو از بیرون به تو نشون میده و تو تمام احساساتو داری. هم کمک میکنه که اینو احساس کنیم که چطور جهان فیزیک واقعا نیست و من توش هستم و دارم تجربه میکنم، و همین که چقدر جالب که من میتونم انتخاب بکنم. و این معجزه است. جهانی که جاندار نبوده و هیچی نبوده، امروز داره به این ملموسی حس میشه، درک میشه و این حیرت زندگی رو به من نشون میده. خب اینا همه خیلی کمک میکنه که ذهنمون رو در لحظه نگه داره. مثلا تو وقتی که الان توی این فضا هستی، کامل این حس دیدن و شنیدن و تمام احساسات وقتی فعاله، ذهنت هم اینجاست. انگار مکالمه ذهنیت خیلی کم رنگ و محو میشه و اینا همه کمک میکنه، این حیرت‌های زندگی کمک میکنه که ما رو در لحظه نگه داره. یا مثلا این که ما همیشه به چیزی که نگاه میکنیم در بیرون از خودمون، حس یه قاب روی دیوار رو داره. مثلا دیدی وقتی یه قاب میخری قبلش حساسیت داری که چه چیز رو انتخاب کنی،
ولی وقتی که میخری و نصبش میکنی و چند سال میگذره فقط یه نمای کلی از اون قاب هست. ولی حالا کافیه یه فیلم بذاری توی تلویزیون، صحنه چشتو برداری، اون صحنه رو از دست میدی. بنابراین میشینی و چرا؟ چون میدونی هر تصویر نوعه. جهان برای ما نباید مثل قاب روی دیوار بشه، باید مثل تلویزیونی که داره یه فیلمی رو چون واقعا داره فیلمو پخش میکنه. یعنی ما که حالا اینجوری درک میکنیم گذشته و حال آینده همش مثل یه فیلم موجوده با مدل ها، یعنی تمام امکان پذیری هایی که از یک حالت وجود داره در جهان موجوده. منتها اینه که آگاهی من در کدوم روشن میشه. واسه اینه که میگیم وقتی تغییر ارتعاش میدیم جهان عوض میکنیم یا جهان دیگه‌ای خلق میکنیم. میخوام بگم چه تو فضای عرفانی، چه تو فضای حالا علمی مدرن، در همه فضاها تقریبا همه اون چیزی که دارن، مثلا اون چیزی که تو فلسفه یوگا داریم، اون چیزی که تو ایران باستان داشتیم، همه اینا دارن یه حرفو میزنن فقط به زبونهای مختلف. بنابراین مهمترین نکته همینه که به جای، یعنی ما میخوایم انگار مرحله آخر رو اول بریم بعد برگردیم مرحله اول. نمیشه. ما نمیتونیم بدنمون رو دور بزنیم، نمیتونیم به سر مغزمون کلاه بذاریم. مسیر اینجوریه که ساختار مغز رو درست کن، قصه هایی که گذروندی رو چک بکن، باورهات رو تغییر بده، درست کن. حالا ببین چه آرزویی داری، حالا برو آرزو رو منیفست کن، بدون اینکه لحظه رو از دست بدی، لذت این لحظه رو از دست بدی، بدون اینکه کل زندگیت بشه منیفست کردن. تو زندگی میکنی و اصلا فوکسی نداری روی اون، چون جهان به ارتعاش وجودی ما واسه ما خودمونیم، ما خودمون جهانیم. لازم نیست من برم بشینم بگم من آرزوم اینه که جهان بفهمه. خودم توی جهانم، یعنی من مثل تار و پود این جهان توش حل شدم. نمیخواد برم فریاد بزنم که جهان بدونه من چی میخوام. فقط کافیه که اون هماهنگی ارتعاشی رو داشته باشم، اون نرمی رو تو بدنم داشته باشم، اون شفافیت رو تو ذهنم داشته باشم. خودت حس میکنی آرزو چیه. مثل این سوالی که میاد که من پشن اصلیم چیه، من وظیفم چیه. اصلا اینا سوالی نیست که تو بتونی یه دفعه وسط کار بپری جوابش رو پیدا بکنی. بیسو که درست بکنی خودش به وضوح خودش نشون میده. این چیزی که الان میگی خیلی همون معنا رو میده که میگن تو خیلی از این آموزه ها گفته میشه که احساس کنید که میخواید چی باشید، نه فقط، یعنی با آرزو کردن خیلی فرق میکنه. هممون کلی آرزو کردیم، اینکه حالا به کدوماش رسیدیم کدوماش نرسیدیم، ولی من به اونایی رسیدم که واقعا با تمام وجودم احساسش میکردم و میخواستمش. یعنی من یه چیزایی تو ذهنم یادمه که واقعا حسش میکردم و دیدم تو زندگیم به دستش آوردم. اونجایی که عمیقاً یه چیزی رو خواستم و با فکر کردن حتی بهش حالم خوب شده، رفتم توی فرکانس دیگه، تو زندگیم تجلی پیدا کرده. دقیقاً اینجوری بوده. خب با توجه به اینکه ما حالت درونیمون داره نتیجه بیرونی رو شکل میده، خیلی وقتا تو حالت قربانی هستیم، خیلی وقتا ناراضیم، همیشه خیلی وقتا ممکنه خیلی چیزها رو دست نیافتنی ببینیم. اینو چجوری برامون تعریفش میکنی یا برامون یه مثالی بزنی که ما یه ذره بهتر درکش کنیم که چی کار باید انجام بدیم؟ ببین، بهترین چیز، میگم بهترین شاهد مرور همون گذشته خودمونه. وقتی که نگاه میکنیم به گذشته، مثلا من چند وقت پیش خانمی رو دیدم که از دوستان دورمون هست که لاتاری برنده شده بود. خب من قبلا که یعنی وقتی که دیدم بعد از اینکه حالا لاتاری رو برنده شده بود باهاش صحبت کردم و اینا، دیدم خیلی اونقدری که مثلا من توقع داشتم خب خیلی خوشحال باشه. حالا البته چند روز گذشته بود و قطعا خب چند روز خوشحال بوده، ولی مهمی نیست که اون لحظه‌ای که اون آرزو خلق میشه من یه چند روز باهاش حالم خوب باشه و دوباره بیفتم تو همون گردابی که بود. مهم اینه که من قرار بود این منو به آرامش برسونه، پس چی شد؟ دوباره چند روز بعد عادی شد برام. و داشتم باهاش بعد از چند روز صحبت می‌کردم، دیدم نه اونقدری هم خوشحال نیست و باهاش صحبت کردم و اینا. گفت آره نه بابا حالا بردیم. گفتم خب خیلی خوبه، مثلا مبارک باشه و برکت و آرامش باشه برات. گفت نه بابا حالا همچین چیزی هم نبود، این همه عدد بزرگتر از من بود، من چیزی نبردم که این، حالا عددم خیلی بزرگ بود، در حد هزاران دلار بود، نه من که چیزی نبردم، حالا اینم میزنیم به 4 تا زخم زندگیمون، ولی حیف شد اون 2 میلیون دلاری رو باید میبردم. من اصلا نگاهم به اون بود. اونجا من هیچی نگفتم و بعد که اومدم حالا این مکالمه رو چک کردم، اینا رو من نه به عنوان اینکه بخوام طرف و قضاوت بکنم، برای اینکه
به خودم یک گوشزدی میشه همیشه که حواسم به قصه های خودم باشه. و بعد نگاه کردم به مکالمه‌ای که همیشه این خانم داشت و دیدم همیشه این راجع به جریان مالیش همیشه یه گله شکایتی داره. همیشه یه نه بابا مثلا خوب نیست وضعیت، نه بابا چرخ نمیچرخه، نه بابا. و همینجوری که چکم دم یه بار ما راجع به تورم، حالا تو کانادا ما هم صحبت کردیم، یه بار دور بعد راجع به تورم توی ایران ما هم صحبت کردیم. یعنی کسی که اون ساخت بافتار مغزش اینه که از قبل تا الان جهان مالی ناامنه. شما اینو میبرید توی آفریقای جنوبی همینو میگه، میبریش توی آمریکای شمالی همینو میگه، میاریش تو کانادا لاتاری میبره همین. چرا؟ چون مغز رو نمیتونی دور بزنی. وقتی شما باورت اینه که جهان یا زندگی از لحاظ مالی پایدار نیست، امن نیست، کمه، اون چیزی که من میخوام هیچ وقت نیست، و زمانی هم میاد که به درد من نمیخوره، وقتی هم میاد کمه. حالا شما با این ساختار جابجا میشی تو جهان فیزیک، هر جایی میری در نهایت روایتی که داری ازش اینه و چه احساسی رو تجربه میکنی؟ همونی که میگی و همونی که میگی همینه. بنابراین شما چه 2 میلیون دلاری رو به این خانم میدادی، چه هیچی نمیدادی، حسی که داره اینه. پس اگر قراره که تو احساس امنیت مالی و برآورده شدن آرزوهاتو در آینده به شکل سکیوریتی مالی داشته باشی، لازمه برگردی ببینی که چه باوری داری پشتش و اون باور که تغییر میدی فرق میکنه. پس ما وقتی دنبال شادی، سعادت، آرامش میگردیم، دنبال این نیستیم که بیرون از خودمون یه المانی رو پیدا بکنیم که اون منو بهت، یعنی ما در واقع اتفاقا خیلی کار بدتری میکنیم، چون حالمون رو وابسته میکنیم به یه چیزی بیرون از خودمون. مگر بیرون از ما چیزی گارانتی شده که ثابت بمونه؟ 1000 بار زندگی به ما نشون داده یه چیزی میاد، یه چیزی میره. اصلا زندگی که استیبل نیست و کنترلش دست من نیست. ممکنه تو یه خونه ای رو که خیلی دوست داری و کل عمرتو گذاشتی که خلقش بکنی، خلق میکنی و میری توش، حالا دور از جون یه اتفاقی میفته اصلا وفا نمیکنه بهت و تو کلا به هم میریسی. هزاران آدم ما میبینیم با موفقیت‌های بالا میرسن مثلا خودکشی میکنن. چرا؟ چون اصلا داستانی که از اول باهاش اومدن تو زندگی اونه و اصلا فرقی نمیکنه تو بیرون از اون چی داری. نه اینکه ما نمیخوایم منیفست بکنیم، مهم اینه که از چه ظرفی منیفست میکنی. زمانی که تو از ظرف این که دنیا نقص داره، منم الان اومدم اینجا میخوام همکار خدا باشم، یه کاری کنم یه چیزی بهتر بشه و این کاملتر و این نه، هیچ کسی نه ابتدای زندگی رو دیده نه انتهاشو. چه بسا من الان اگر اون چیزی که دوست دارم در آینده داشته باشم الان داشتم، اصلا الان اینجا نشسته بودم، اصلا از مسیر اصلی منحرف شده بودم. نمیدونیم. و چون به عنوان مثل اینه که یه سلول از بدن من، مثلا من مریض میشم یه اینجکشنی انجام میدم، قطعا اگه بخوایم با این نگاه کنیم، حالا به زبون خودمون بگیم، قطعا اون منطقه‌ای که داره در واقع تزریق انجام میشه خب حس میکنه چقدر بدشانسه و وای مرد و خب ما در ثانیه کلی سلول از دست میدیم، سلول به دست میاریم. ولی فرقش چیه؟ فرقش اینه که سلول‌های بدن من اعتماد دارن به این جریان و میدونن من هر کاری که دارم میکنم در جهت بقای سیستمه، بنابراین باهاش کنار میان. ما هم تو جهان وقتی نگاهمون این باشه که یه سلول از این پیکره ایم و هر اتفاقی که میفته حتما دلیلی داره، یه جور انگار بار اون کنترل و اون مسئولیتی که روی شونه هامونه اول زمین گذاشته میشه، ذهنمون یکم آزاد میشه، اعتماده رو، اون ایمانه رو دوباره زنده میکنیم، قطعاً ایده های بهتری به ذهنمون میرسه. یعنی اینجوری نیست که حالمو ببندم به این که به اینجا برسم و سعادت رو تجربه بکنم. این همه رسیدم مگه سعادت شد؟ بعد کجا تهشه دیگه؟ کجا دیگه میتونم بشینم؟ گذشت زندگی دیگه، داریم به درسته. البته من مطمئنم اگه 2 میلیون دلار هم اون عزیز به دست می آوردن بدون شک خوشحال می شدن، خیلی هم شاید خوشحال می شدن. ولی نکته‌ای که وجود داره، من اگر بتونم با چیزی که به دست میارم هر چند کوچکتر خوشحال باشم، توی سطحی از انرژی باشم که حال بهتری داره، مطمئناً میتونم، اگه با فیزیک کوانتوم هم نگاه کنیم، میتونم اصطلاحاً میگن زمان رو بند کنم، این فاصله خودم رو با اون چیزی که میخوام خلق کنم کوتاه کنم و اونو به دست بیارم. ولی اگه توی حالی باشم که حتی یه $10 هم توی خیابون پیدا کنم برام بی ارزش باشه،
من توی فرکانس و انرژی هستم که خیلی شاید طول بکشه به اون چیز بزرگتر برسم. با این نگاه میشه تغییر داد، سریعتر کرد خیلی چیزها رو، چون اون از اون حال خوب میاد. دقیقاً همینطوره که میگی. اصلا این بحث دوره آفرینش یا قدرت کلامی که راجبش صحبت میکنیم نهایتاً نتیجهش همینه که میگی. ولی وقتی که ما به زبونی میگیم که ارتعاشمون رو تغییر بدیم یا فاصله زمانیمون رو با خواستمون کم کنیم، فاصله مکانیمون رو کم کنیم، برای آدم‌ها یه جور انگار یه جمله‌های گاهی وقتا غیر قابل دسترسه. یعنی خب آخرش چیکار باید پس بکنم؟ یعنی چیکار کنم که من بتونم مثلا توی اون ارتعاش قرار بگیرم؟ ولی زمانی که میایم روی باورها کار میکنیم و باورها رو تغییر میدیم، در نتیجه داره اون اتفاق میفته. نتیجهش میشم. یعنی در نتیجه من خیلی از تراماهایی که از بچگی داشتم و کامل میبینم اصلا نیست. درک زیباتری به زندگی دارم، یعنی زندگی رو خیلی امن‌تر میبینم، به اصالت وجودی انسان خیلی برمیگردم. درکی که از خدا دارم، مثلا همه سوالشون اینه که کجا عدل هست، پس کو عدل؟ این که مثلا این بچه این اتفاق افتاد، اون کشور این اتفاق، اینا همه سوالات حل میشه. قسمت اخلاق و زیبایی رو با یه نگاه دیگه زندگی میکنم. یعنی انگار یه جور اصالت انسان هی برمیگرده. و خب ما توی تمدن خودمونم مثلا اون باوری که نسبت به ایزد مهر داشتیم و هنوز هم همون وجودی اون رو ما باور رو داریم، حالا به اسم نمیدونیم چیه، اینا همه انگار در هم کنار هم زنده میشه و بعد یه ورژن متفاوتی از خودت رو میبینی، انگار میشی خودت قول چراغ جادوی زندگی خودت. ولی اون ظرفی که داری ازش خلق میکنی دیگه از اون منیت نیست، دیگه از اون ایگو نیست انگار. و خب ما هر چیزی هم که داریم خلق میکنیم شاید به باور من اینه که همونی که هستیم رو بزرگ میکنه. مثلا اگر پول بیشتر دارم، همینی که الان هستم وسعت پیدا میکنه. بنابراین خیلی باید مواظب باشیم. اگر الان توی ارتعاش بالایی از اضطراب یا ترس یا ناامنیم، اون پول همینو بزرگ میکنه. اینطوری نیست که اون پول بیاد یه تغییری در وجود من انجام بده. ولی وقتی که تو بیس کار رو عوض میکنی، هر آنچه که از بیرون، مثلا مدرکی که میگیری کمک میکنه به این معنای ساخت معنایی که داری، نمیدونم وضعیت مالیت بهتر میشه، لذتت بیشتر میشه، قدرتت بیشتر. یعنی یه جوری باز در همون 4 تا آپشنی که ما توی آیکونی که توی سیستم پیچیده انسان داریم، توی همون انگار دوباره به یک رشد، به یک تعادلی میرسیم. برای همینه که نگاهمون نسبت به همه چی فرق میکنه. بودنمون در لحظه، تجربهمون، لذتمون از بودن با عزیزانمون فرق میکنه. دکتر جو دیسپنزا راجع به قدردانی همیشه این رو میگه که در واقع میگه gratitude is the ultimate state of receivership. در واقع قدردانی اون دروازه‌ایه که تو بتونی دریافت کنی، فراوانی رو دریافت کنی. این قدردانی از نظر چقدر میتونه روی ما تاثیر بذاره تو خلق دنیای بیرونمون؟ یه نکته‌ای که قبلش با هم هماهنگ باشیم، تعریفمون از قدردانیه. ما چطوری قدردانیمون رو نشون میدیم؟ مثلا ما میبینیم طرف توی حال خیلی عجیب غریبیه، شکایت داره از 1000 تا چیز و نظر و نیازش رو میکنه و همه بهش میگن نه خدا رو شکر که حالا اینو داری، و میگه آره خدا رو که شکر میکنم. ولی یعنی نمودی که تو از حقیقت وجودی و ارتعاشی و فکر اون آدم داری میبینی اصلا شکرگزاری نیست. برای اینکه شکرگزاری عین همه همونایی که ما الان گفتیم که داستان هامون رو، باور هامون رو چک میکنیم و هیچ کدوم به کلامی نیست که فقط جاری میشه. خیلی چیزا در پس این نهفته است که حالا ما میگیم ناخودآگاهمون، نمیدونم استراکچر مغزمون، اینم همینه. مفهوم شکر برای من چی جا افتاد؟ اگر من شکر رو به این میدونم که در هر لحظه به فکر منیفست کردن باشم و شکایت از گذشته داشته باشم و مقایسه بکنم و همه رو قضاوت بکنم و هر کاری که دلم میخواد بکنم و آخرش هم بگم خدا رو شکر، خب این تو شکری نیست. یعنی شکر باید وجودی باشه و شاید به فهم من مهمترین چیزی که شکر رو نشون میده بودن کامل در اون لحظه است. یعنی تو وقتی با تمامیتت توی چون زندگی یک برکت، یک نعمتیه که داده شده. ما میتونستیم مثل این میز جان نداشته باشیم. اون چیه که باعث، مثلا تصور کن یه نفر تو کماست،
همه له میزنن که این فقط یه نفس بکشه. چرا؟ اون نفسه، مگه اون آدمه با تو چه فرق؟ اون همه جسم و همه جای بدنش مثل تو هست. تنها چیزی که نیست اون جانیه که توش نیست و امید ما به اینه که این جانه برگرده. حالا کافیه برگرده، از یه لحظه بلند شه تو مش بزنه تو صورتت، تو ناراحت نمیشی که مش زد، ذوق میکنی، میری دکترا رو هم صدا میکنی که این مش زد تو صورت من. چرا؟ چون اون جانه اومد بالا. بنابراین چیزی که مهمه این نیست که من الان اضطراب دارم، اول مهم اینه که این جان هست که میتونه نباشه، این نفس هست که میتونه نباشه. و حالا با این نعمتی که در این لحظه من دارم که میتونم لمس کنم، بفهمم، ببینم، بشنوم، فکر بکنم و جان داره رد میشه، وقتی من با تمامیت توش هستم، همین میشه شکر. همین که تو گذشته نیستم، چون ذهن ناخودآگاه میخواد مقایسه کنه، میخواد ایراد بگیره، میخواد یه آرزوی دیگه ای بیاره وسط، همین میشه شکر. یا اینکه وقتی به یه جا، مثلا من خودم یه چیز جالبی که برام پیش اومد، اولین باری که میخواستم یوگا رو درس بدم رسمی، حالا قبل از اون پرایوت و به دوستام و اینا کلاس داشتم، ولی اولین باری که توی سالونی میخواستم برم درس بدم، قبلش خونه مدیتیشنم کردم، لباسم رو عوض کردم، اومدم برم، اصلا حواسم نبود مسیری که داشتم رد می شدم توی راهرویی بود. خیلی اتفاقی، حالا تو راهرو ما معمولا آینه نداریم، یه آینه خیلی بزرگ توی این راهرو و من همین که رد شدم بدون اینکه از گوشه چشمم خودم رو دیدم که رد شدم، وایسادم برگشتم خودم تو آینه نگاه کردم و واقعا اصلا اشکم ریخت. یعنی احساس کردم این آرزوی من بود سالهای پیش و اصلا من روش فوکس نکرده بودم که بخوام منیفستش بکنم یا بنویسم یا احساس، اصلا میدونستم که یه روزی اتفاق میفته. اگر در جهت گشایش زندگی، در جهت رشد من خیره، میدونستم خودش اتفاق میفته و خودم یه لحظه تو آینه دیدم من اون کلن وجودم تغییر کرد. یعنی من با یه حال کاملا متفاوتی رفتم توی این کلاس و از اول تا آخر احساس میکردم اصلا پام رو زمین بند نیست. یعنی میفهمیدم یه حال دیگه رو دارم تجربه. سرمست. اون شکر بود، واقعا شکر بود. یعنی بدون اینکه حالا به زبون احساس کردم که خب بنابراین شکر خیلی مهمه، چون ما رو از یک سری نقصگیری، نقصبینی، قضاوت، شماتت خودمون، از همه اینا جدا میکنه. میاره یه جایی که تو میبینی چیزی که دادی. مثلا تو به عنوان یک انسانم، اگر من 10 دفعه بهت یه کادویی رو بدم، بگیری بندازی اونور و نگاه نکنی، دفعه 11 من میگم ای بابا این مثلا چه آدمیه. مثلا نمیگم زندگی منتظر ما ازش تشکر بکنیم ولی در نهایت تو اون شوقی که میاری بالا، مثالش حالا در مثال انسان ما انسانه، ولی اون نگاه دیدن اون چیزی که هست، دیدن اون زندگی که تغییر دادی و حالا یه روزی آرزوت بوده، خیلی حس عجیبیه و قطعا شکر بسیار اثر میذاره توی آینده‌ای که ما قراره که خلق بکنیم. آیا تجربه‌ای داشتی که مطابق انتظارت نبوده اما بعداً متوجه شدی که کاملاً به نفع تو بوده که اتفاق افتاده؟ سوال قشنگیه. خب اینو که خیلی فکر کنم هممون زیاد توی زندگی تجربه میکنیم. حالا یه جایی ممکنه متوجه بشیم، یه جایی ممکنه متوجه نشیم، اون لحظه برامون تجربه سختی باشه ولی بعد متوجه بشیم که خب خیلی خوب بوده. هر چقدر ما اعتمادمون به زندگی بیشتره، ایمانمون به اون قدرتی که در واقع نظامی که پشت هستیه بیشتره، توی این چالش ها کمتر بالا و پایین میشیم. یعنی نه توی اون خیلی رسیدن به آرزومون خیلی وابسته میشیم به اون آرزو که اگه اون نباشه دیگه من نتونم زندگی بکنم، نه توی اون چالشش خیلی سردرگم میشیم که دیگه امیدمون رو از دست بدیم و بی انرژی بشیم. من یه چیزی که خودم تجربه کردم، البته که نگاه پشتش شاید این باشه که دوباره همون مفهوم داستان‌هایی که ما روایت می‌کنیم، زمانی که ما یه چیزی رو به عنوان چالش یا بدبیاری یا نمیدونم قسمت بد یا حکم زندگی داریم تجربهش می‌کنیم، دوباره میافتیم تو همون نوشتن داستان به یه شکلی که ما محکوم به این زندگیم و خب قطعا حال بدتری رو تجربه می‌کنیم. وقتی با نگاه اعتماد میایم جلو و میدونیم یه قانونی پشتشه، هر چقدر هم که اون موقع ندونیم،
اینطوری یه جوری بالا نگه می‌داره که بری جلو. مثلا من یه چیزی که خودم تجربه کردم و خب من حالا این چند سالی که این دوره آفرینش رو کار میکنم دیگه حواسم هست که چالش زندگی که پیش میاد نیفتم توی اون داستان ذهن و سریع بیام باورامو چک بکنم و تغییرش بدم و خیلی حیرت انگیزه. یعنی کنترل زندگی انگار میاد دستت. یه چیزی که من خیلی عجیب بود برام، خب من الان یه داستانی برات میگم و بعد داستان جدید رو برات میگم. خب ببین، من سالهاست یوگا میکنم، مدیتیشن درس میدم، موزیکی گوش میدم معمولا مانترا هاست یا ودا هاست. کلا علاقه شخصیم توی اسطوره های ایران، توی خدایان ایران، توی خدایان هند و فضای اسپریچوال رو خیلی دوست دارم. فضای عرفانی معنوی رو به هر شکلی که باشه خیلی دوست دارم و تمرین میکنم، مدیتیشن میکنم و حالا این داستانم. خب من باید یه شغلی هم داشته باشم برای گذران زندگی. خیلی اتفاقی توی یه وبسایتی که حالا عضو بودم و برای من شغل می اومد و من همیشه اینا رو نادید می گرفتم، یه شب آخرین لحظه‌ای که دیگه من داشتم تو گروه جواب در واقع بچهای گروه رو میدادم سوالا رو و میخواستم بخوابم، همون لحظه که اومدم موبایلم رو بذارم روی در واقع خاموش کنم و بخوابم، یه دفعه یه ایمیلی اومد از همون وبسایتی که هیچ وقت نگاه نمی‌کنم و اسکنم خیلی بولد اومد تو چشم. نگفتم و رزومه‌مو فرستادم و بلافاصله فرداش برای من اینترویو گذاشتن و منو گرفتن یه استودیویی که در واقع هم یوگا هست هم فیتنس. بماند که خیلی سریع منو گرفتن و ما رفتیم توی تقریبا 2 ماه ترینینگ و خب من به این امید بودم که کلاس یوگا اونجا قراره درس بدم، اما ترینینگمون ترینینگ فیتنس هم بود و گفتن از اول که باید برای هر دوش آماده بشیم. خیلی هم ترینینگ چالش برانگیزی بود، جوری که من مجبور شدم خیلی از کلاسامو تعطیل بکنم و تمرین کنم و اینا و حالی که داشتم و دوست نداشتم. میفهمیدم که یه اضطرابی رو دارم تجربه، چون کلاس‌های فیتنس بسیار سریع با حرکت‌های خیلی پشت سر هم و من خب هیچ وقت فیتنس تدریس نکرده بودم، برام خیلی چالش برانگیز بود و وقت منو خیلی میگرفت. و مثلا یه کتابی که وسطش بود داشتم میخوندم و گذاشتم کنار. خب من دوست نداشتم که مسیرم تغییر بکنه، ولی حسم این بود که دلیلی داره. در حدی بود این فشار که پسرم به من گفتش که میتونی بهشون بگی نه، نمیخوام ادامه بدم. گفتم حالا بذار تمام بشه ببینیم چی میشه. تمام شد و ترینینگ و رفتیم ما یه امتحان 2 مرحله‌ای دادیم و من امتحان رو قبول شدم. اومدن اسکیجولمون کردن تو برنامه و یه دفعه دیدم به من بیشتر کلاس فیتنس دادن تا یوگا. آقا چی شد؟ گفتن نه، ما توی اون امتحانی که گرفتیم متوجه شدیم که شما برای فیتنس هم خیلی خوبی و خیلی نیاز داشتیم و شما رو گذاشتیم برای فیتنس. شبی که من قرار بود 2 روز بعدش برم کلاس رو در واقع شروع کنم تدریس کنم و سخت‌ترین کلاس‌های فیتنس هم بود، شبی که قرار بود برم حالا پلیلیست میوزیک رو میذارم، میبینم اصلا من این موزیک اصلا موزیک انگلیسی 130 سری من اصلا در عمرم این چیزا رو گوش نمیدم. میام خب تمرین کنم، حالا ویت رو برداشتم، حالا تمرینا با بارای سنگین، ویت های سنگین، توپ پیلاتس، کش، اصلا یه چیز کاملا متفاوت، ولی حالا با استراکچر بیس های یوگا. خدایا اصلا چی بود؟ من اصلا به کجا رفتم؟ بعد ازمون خواستن که مانترا تو کلاس نمیتونین پخش بکنین. من تمام کلاس‌های یوگام ترادیشنال یوگاست، تمرین تنفسی دارم، مدیتیشن دارم، مانترا پخش میکنم. شما نمیتونی از یوگا استفاده بکنی هر جوری دلت میخواد تغییرش بدی اسمشو بذاری یوگا. حتی تو کلاس یوگا ها، نه حالا فیتنس رو که کاری ندارم. خلاص همه چی تغییر کرد. شبی که میخواستم 2 روز بعد برم، شروع کردم به تمرین کردن، دیدم نه، من اصلا حالم خوب نیست، من حال خودم رو میشناسم، این حال من نیست. گفتم ولش کن، تمرین رو گذاشتم کنار رو گفتم به جای اینکه من الان بشینم کلاس‌ها رو 1 ساعتی حفظ بکنم که یادم نره چیکار باید بکنم، چون میگم تمرین‌ها خیلی سریعه، مثلا ما 110 تا پوز مختلف تو 1 ساعت کلاس فیتنس داریم. گفتم که خب به جای اینکه من الان این کارو بکنم، بس برم بشینم قسطمو چک کنم، الان حالم خوب نیست، این یه چیز غلطه که دارم این احساسو میکنم، من نمیخوام برم بیرون رو تغییر بدم که قراره من احساسمو چک بکنم. و اعتماد داشتم اون لحظه این چالش یه رشدی در من داره اتفاق میفته، اینو میدونستم. گفتم خب این یه چالش جدید. گفتم خدایا حالا این قصه رو من چجوری تغییر بدم، چجوری این باوره الان چیه که این جریانه. نشستم یه بار باور رو چک کردم، دیدم
از این قصه‌ای که من الان برای شما تعریف کردم شما توقع داری من چه حالی داشته باشم؟ قطعاً حال خوبی نیست. وقتی که من میگم من آخه یوگا، من آخه مانترا، من آخه فلان، ولی اینا ولی اینا، تمام فرمانی که به مغز من داره میرسه چیه؟ که سیفتی، امنیت، آرامش اینه، ولی اینه. احساس چی میشه؟ اضطراب. احساس چی میشه؟ سنگینی، دلشوره، ناامنی، نکنه خوب نشه، نکنه یادم بره، نکنه. طبیعیه. اومدم چیکار کردم؟ اومدم نصف روز نشستم با خودم، تمام در واقع فکرمو جمع کردم که داستان جدید چه باورهای متفاوتی میتونیم داشته باشیم نسبت به این اتفاق که حس آرامش بده. خیلی باورا به ذهنم اومد که از نگاه آدمای مختلف، مثلا اگه فلانی بود چی فکر میکرد، اگه این آدم بود، اگه یه ورزشکار بود، همه رو چک کردم، یه نگاه رو برای خودم انتخاب کردم. در نهایت شروع کردم راجع بهش قصه رو تعریف کردم. نمی نوشتم، من بیشتر آدم صحبت کردم. نشستم قصه رو تعریف کردم، دیدم چقدر آروم شدم. خیالم راحت شد که خب این قصه من. برای اینکه خیالم راحت شه، که چون همیشه ما توی دوره آفرینش هم میگیم بعد از اینکه داستان رو چک میکنیم نیاز داره تکرار بشه، اعلام بشه که مغز پیامو بگیره که اون در واقع مدار جدید تشکیل بشه. پسرمو صدا کردم و گفت چی شده؟ مثلا اضطراب داری فردانی؟ گفتم آره دارم، ولی بیا بشین میخوام یه چیزی بهت بگم. گفت چی شده؟ گفتم ببین میدونی جریان چیه؟ درسته که من همه اونا رو گفتم، درسته که من یوگا و مانترا و مدیتیشن و نمیدونم 20 ساله دارم این کارا رو میکنم فلان اینا، ولی دقت کردی من هیچ وقتی توی زندگیم هیچ تایمی ندارم که اختصاص پیدا کنه به یکم آهنگ اکتیوتر و یکم منو هایپرتر کنه، یکم شادتر باشه. گفت آره. حالا منو توی مثلا مهمونی دور همی ببینی که موزیکی باشه خیلی اکتیوم، یعنی شاید بیشترین آدم میم که میرقصم، چون من اصلا برام رقص یه موومنت خیلی عجیب شفا دهنده است و وقتی هم میرقصم سعی میکنم تو همون استیت مدیتیشن بمونم و کاملا بعدش متوجه میشم بدنم متفاوته، ولی در مسیر زندگی خیلی تایمی برای این کار ندارم. گفتم دقت کردی این موزیک اینطوریه؟ بعد میدونی وقتی که کسی یوگا رو خوب بلده و میدونه چجوری داره کار میکنه چقدر میتونه متفاوت با کسی که فقط فیتنس رو بلده منتقل کنه اینو به افراد. بعد میدونی کسی که میدونه اگر تو ذهنتو تو مدیتیشن نگه داری این اتفاق میفته، پس اگر من بتونم توی کلاس چند تا جمله به بچه‌ها بگم، چون تو فیتنس اصلا از این چیزا نمیگن، که متوجه بشن الان میتونن با ذهنشون چه کاری رو بدنشون انجام بدن، چقدر میتونه تغییر کنه. پسرم هاج و واج مونده بود. یه دفعه گفت چقدر جالب، چه خوب شد این کلاس رو بهت دادن. یعنی کلا احساس کردم با یه روایت من، حالا فکر کن فقط نصف روز گذشته بود، نه چیزی از بیرون تغییر کرده بود نه اتفاق خاصی، فقط من نه اون موقع دروغ میگفتم نه الان دارم، نه اون موقع مثبت اندیشی بود نه الان، فقط انگار چرخیدم از یک جای دیگه ای بهش نگاه کردم، یه عینک رو برداشتم یه عینک دیگه تمرین کردم، شب و مدیتیشنمو کردم و صبحم که میرفتم من همیشه اولین باری که پامو میذارم یه جایی احساس میکنم اون زمین باید به تو اجازه بده که وارد بشی و تو واقعا اپریشیت کنی از اون جایی که داری یه تجربه جدید زندگی با تو در واقع برساز میکنه. با همون حالت رفتم و یه چند دقیقه زودتر رفتم مدیتیشنمو کردم و یه نفسی کشیدم و بچه‌ها اومدن سر کلاس و گفتم توی همون چند دقیقه‌ای که دراز میکشن که تمرین شروع بکنن کامل یه چند جمله گفتم که ذهنشون رو ببرم توی این که چطور تو با قدرت مغزت میتونی بدنت رو فعال کنی و چطور میتونه خود ورزشکارا هم اینجوری ان دیگه، اونایی که میرن برای مسابقات جهانی یه مربی دارن که رو ذهنشون کار میکنه، چون همه چی که بعد همه چی ذهن اتفاقا. بردمشون تو اونو، وقتی بلند شدن که شروع کنن احساس کردم که یکم فضاشون متفاوت شد و موسیک و حتی یه کار جالبی هم که کردم، اومدم یکی از موزیکای ایرانی که خیلی سریعه و به وسیله دیجی یکم سرعتش بیشتر شده اونو گذاشتم توی تمرین کاردیو که خودم هم شروع کردم باهاش سریع به رقصیدن و هیچ ایرانی هم تو کلاس نبود.
حالا فکر کن 35 نفر آدم تو کلاس هاج و واج مونده بودن و خیلی خوششون اومد و بعد حالا ریویو خیلی خوبی روی وبسایت استودیو گذاشته بودن و ظهر که از استودیو برگشتم و اومدم داشتم نگاه میکردم اسکیجول هفته بعد و یه دفعه نگاه کردم ظهر 35 یا 34 نفر کلاس که ظرفیت داشت، یه دفعه دیدم کلاس پر شده با 6 نفر توی ویت لیست. یعنی خودم بجز این که خودم اومدم از کلاس بیرون بسیار حس خوبی اصلا فکر کردم اصلا از یه مهمونی خیلی شاد خودمونی اومدم بیرون، از ذوق چشم اونا، از اینکه بعدش اومدن چقدر تشکر کردن و بهم گفتن اون چند تا جمله‌ای که اول و آخرش گفتی خیلی خوب بود و احساس کردم که فضا کلا عوض شد. برای همین و فقط چی عوض شد؟ مدلی که من داشتم راجع به این موضوع حرف می‌زدم با خودم. برای همین میگیم ما اول و آخر دنیا رو ندیدیم و نمیدونیم این منیفست کردن ما رو به کجا میبره، ولی وقتی تو در لحظه هستی انگار میگیم به اصطلاح خیرت به بقیه میرسه. حالا من اگه این کارو نمی‌کردم همون کلاس رو میرفتم با چقدر استراب، حال بد، قطعا بدون تو استراب 5 تا حرکت رو یادت میره، 4 تا رو اشتباه میگی. اونجا اگه اشتباه میگفتم اصلا برام مهم نبود، چون اصلا فضای لذت بود. آدما هم این حستو میگیرن، فیدبک بدم بهت میدن، میای بیرون یه خاطره بدم از خودت، از چیزی که گذروندی تو ذهنت میمونه، هیچ به هیچ. برای همین میگیم زبان، کلام طلسم میکنه و طلسم آزاد میکنه. ما حتی اینو توی شامنها هم داریم، اونا که هزاران سال همچنان روی قدرت کلام بسیار تأکید میکنن، ولی میگم این یکم عمیق‌تر وقتی درک میشه با تغییر باورهامون و مکالمه ذهنیمون به شکل خیلی عجیبی کار میکنه. این چیزی که الان برای ما گفتی همه یه گفتگویی که از اول تا آخر داشتیم و قشنگ اوورد توی یه دونه در واقع یه کادر و همه رو معنا کرد. ممنونم ازت، برای من که خیلی مفید بود، مطمئنم خیلی ها ازش استفاده میکنن. اگر جایی از این گفتگو قلبتون رو لمس کرد، با لایک کردن، کامنت گذاشتن و به اشتراک گذاشتن این اپیزود میتونید نوری در مسیر آگاهی انسان‌های دیگه باشین. مریم جان، اگر کسی بخواد با شما در ارتباط باشه یا فعالیتاتون رو دنبال کنه، از چه طریقی میتونه شما رو پیدا کنه؟ یه پیج اینستاگرام دارم که البته من خیلی توی سوشال مدیا فعال نیستم و یه پیج دارم که حالا اونجا اگر دوره‌ای باشه استوری میکنم و یه کانال تلگرام هم دارم، همون کانال گلدن اینفینیتی هیلینگ که مدیتیشن ها رو رکورد میکنم، معمولا توش میذارم یا اگر دوره‌ای بخواد جدید در واقع تشکیل بشه توی اون کانال اعلام میکنم. چقدر هم مدیتیشنی که برای ما فرستادی و تنظیمش کردیم به دلها نشست، خیلی فیدبک و بازخورد فوق‌العاده‌ای داشت. ازت ممنونم و امیدوارم که بتونم بازم با یه کار مشترک اینجوری انجام بدم. مرسی علی جان. قبل از تموم کردن این پادکست دوست دارم که یه چیزی رو با مخاطبین عزیزمون در میون بذارم. خب من یه چند سالی بود که به توصیه دوستان و دور و بری ها خیلی دوست داشتم که یه کانال یوتیوب یا پادکستی رو شروع بکنم و یکی دو بارم تا نیمه راهی رفتیم، یعنی دستگاه صوت، ضبط صوت بخر و میکروفون و اینا، دیدم نه، من از خودم خارج میشم. به محض اینکه میخوام بشینم و فضا رو تنظیم بکنم و صدا و اینا رو دیدم نه، چون خب من وقتی حرف میزنم نوتی ندارم، هر چیزی که میاد همون لحظه میگم، مدیتیشن ها رو همینجوری رکورد. دیدم نه، من از اون حالت خارج میشم. دیگه تصمیم گرفتم که این کار رو انجام ندم و احساس کردم که چون یه کار تیمیه، گفتم هر زمانی که وقتش باشه اون تیم یا اون فرد خود هستی سر راه من قرار میده و بی نهایت به این معتقد بودم و اصلا دنبال منیفست کردن و تصور کردنش هم نبودم و رها کردم از 3-4 سال پیش تا اینکه خیلی اتفاقی یکی از بچه‌هایی که قدیم با من کار میکرد خیلی لطف کرد و در این برکت رو برای ما باز کرد و علی جان مثل یه فرشته واقعا ممنونم ازت، از مهری که میبخشی، از حضورت، از نگاهی که داری به زندگی، از لطفی که داری و امیدوارم که این مهری که میبخشی برگرده به سمت خودت، خانوادت، فرزندان عزیزت و
همه مخاطبینی که این صدا رو میشنون. سپاسگزارم از شما و واقعا ممنونم و قدردان که با شما کنار شما دارم اینا رو تجربه میکنم. مطمئنم که خیلی ها با ما همراهن. مطمئنم قلب خیلی ها رو این برنامه ها لمس میکنه و اون بزرگترین انگیزه است برای ما که ادامه بدیم و بریم جلو و این مسیر رو با هم طی کنیم. فکر میکنم چیزی که ما با هم اینجا لمس کردیم فراتر از تکنیک تجلی بود. شاید تجلی در نهایت جذب چیزی از بیرون نیست، بلکه بازگشتن به خودیه که قبل از ترس، قبل از کمبود وجود داشته. بدنمون، باورهامون، حتی سکوتهامون همه دارن هر روز چیزی رو تجلی میکنن، چه آگاهانه چه ناآگاهانه. و شاید مسیر آگاهی دقیقاً همینه، آوردن نور به جایی که تا امروز در تاریکی بوده. نیازی نیست ثابت کنیم تا لایق دریافت باشیم. ما همین حالا، همین جا کافی هستیم و به خودمون یادآوری کنیم که ما همیشه بیشتر از اون چیزی بودیم که فکر میکردیم. هیچ مگو جز سخن عشق مگو، هرچه جز این است بدن هیچ مگو. هیچ مگو سخن رنج مگو، جز سخن گنج مگو. هیچ مگو آن